خط می کشیدم روی احساسم، از عشق لالایی برات خوندم، گفتی صدای عشق ممنوعه، من اما پای این جنون موندم، دنیای من زندون شد از فکرت، از دلخوشی هم چیزی یادم نیست، تو قد کشیدی مثل یک باور، صدام مخالف بود گفتی هیست، آواز مادر مثل بارون بود، من توی صداش دریا رو فهمیدم، زمزمه کردم آرزوهامو، بایستادم از هیچی نترسیدم، میشد بخونم از شب و رویا، دوستان به برنامه به من بگو چرا با مدکس خوش اومدین. مهمون عزیزمون امروز شادی امینی هستش که ایشون واقعا یه هنرمند خیلی خاص هستن. ایشون نویسنده هستن، شاعر هستن، خواننده هستن. اگه هیچ آهنگ از ایشون گوش ندین، همین الان برین اسمشون رو توی یوتیوب سرچ کنین، آهنگاشون عالیه و هنرهای خیلی فراوانی دارن. هم تئاتر کار میکنی؟ آی تاعت نه خیلی okay. ولی به زودی دارم یک کاری انجام میدم با چند تا از دوستان. عالی عالی. شادی امینی عزیز حدوداً 8 سال پیش اومدن لس آنجلس از ایران. سال 10 سال پیش یا 11 سال پیش از ایران اومدی بیرون، تایلند بودی، بعد اومدی لس آنجلس. بله. اوکی مرسی، واقعا ممنونم که افتخار دادی تشریف بردی تو برنامه‌مون و یه عالمه سوالای خیلی خوب داریم که قراره با هم دیگه درموشون صحبت کنیم. مرسی، مرسی از دعوتت. سلام، سلام به همگی و امیدوارم هر جایی که هستین خوب و سلامت باشین. عالیه. و بازم ممنون که من دعوت کردم. مرسی، مرسی. امروز اولین ترست چی بود؟ همین امروز و امروز رو بگم اولین ترسم رو. امروز احساس میکنم وقتی مثلا حالا بیدار شده باشم یا در طول روز ترس خاصی حس کرده باشم، ولی در کل یکی از ترس‌های بزرگ زندگیم که خیلی هم باید روش کار بکنم ترس از تنهاییه. اوکی. ترس از تنها بودن. آره، تنهایی رو دوست ندارم. یعنی چی برای ترس از تنهایی؟ مخصوصا اینکه احساس کنم که سنم میره بالاتر آدم تنهایی باشم. آدمی باشم که بخواد، همیشه من خیلی آدم توی جامعه خیلی آدم فعالی بودم، خیلی دوستای زیادی داشتم، دوست دارم که سنم هم که میره بالاتر، حالا خیلی وقتیم خیلی داشتم محدودش میکردم به اینکه حتما باید یک پارتنری تو زندگیم داشته باشم که وقتی پیر میشم از لحاظ احساسی و عاطفی که یه پارتنر فقط میتونه اون رو بهم بده احساس تنهایی نکنم یه وقت. ولی الان به نتیجه رسیدم که نه، واقعا این مهم نیستش که تو حتما بخوای تو زمان پیری تم شد نشه، قسمت نباشه، پیش نیاد که تو بتونی یک پارتنر داشته باشی در که تا زمان پیری باهات بمونه، ولی همین که دوستان خوبی داشته باشی در کناره تا اون لحظه‌ای که در این دنیا زندگی میکنی، کسایی که رفتنت باعث بشه که بخوام به خاطرات خوب با تو فکر بکنن، این خیلی برام مهمه که بتونم اینو داشته باشم حتی تا زمانی که بعد یه جورایی یعنی لحظه هاتو با یه کسی به اشتراک بذارید، به تنهایی خود تنها نباشی توی لحظه های خوب زندگی. درسته؟ آره، این خیلی برام اتفاقا مهمه، یعنی خیلی دوست دارم، همیشه دوست دارم که مثلا من یه چیز شاید برای بعضی عجیب باشه، من تا تنهایی رستوران نرفتم. اوکی. تنهایی تا حالا سینما نرفتم. چه حسی داره اگر فکر کنی که مثلا فردا میخوای تنها بری رستوران؟ ترجیح میدم برم خونه یه نون پنیر بخورم.
هر چی تو یخچال هست و بخورم ولی تنهایی نرم تو رستوران. اصلا بدترین حس دنیاست برام که تنهایی بخوام برم تو رستوران. حتی اگه یه چیزی الان خیلی عوض کرده باشم، همون موقع زنگ میزنم به چند تا از دوستان میگم مثلا این هفته یا فردا یا کی مثلا تو وقت داری بریم این غذا رو با هم بخوریم. امکان نداره مثلا تنهایی همون موقع رانندگی برم مثلا تنهایی مسافرت کردن. حالا یه کانسپتیه که خیلی دارم بهش فکر میکنم okay. و دوست دارم که یک بار تجربهش بکنم. حداقل برای که خوشم اومد بازم تجربه کنم. نظر بزرگترین ترس زندگی تنها بودنه یا ترس دیگه داری؟ اگه بخوای بگی بزرگترین ترسی که دیگه آها زندگی. اون ترس وحشتناک که بعد از سوسکومار و خزندگان که هیچ کارت نمی کنن، ترس های واقعی یعنی اونا بعد از سوسکومار و خزندگان که بیشتر میتونیم بذاریمش تو کتگوری چندش آور بودن برای من و ترس واقعیه. آره ترس خیلی مثلا یه چیزی که خیلی دوست ندارم برام تو زندگی اتفاق بیفته خفگیه. اوکی خفگیه دوست ندارم. یعنی همیشه میگم که آدم نیستم که فضای بسته و اینجور چیزا فوبیا یا این چیزا رو داشته باشم، ولی دوست ندارم که در حالت خفگی بخوام جونم رو از دست بدم. این یه ترس خیلی بزرگیه برام. یعنی بهش فکر میکنی مثلا زیر آب یا زیر آوار یا یه جایی بخوام گیر بکنم برای مدت‌ها و اون یواش یواش یک مرگ تدریجی سخت و وحشتناک رو بخوام تجربه کنم. فکر میکنم برای خیلی از برای تمام آدم های خوشایند نیست، ولی من هم من بهش فکر کردم تو زندگیم که هیچ وقت دلم نمیخواد اینجوری از این دنیا برم که حالت خفه کشم. آره. اگه فردا بیدار شو هیچ ترسی نداشتی چی کار میکردی؟ چه کار متفاوتی میکردی؟ و این ترس ها اصلا فکر نمی کنم خیلی خب آره چون فکر نمی خود خوبه که هر روزانه بهش فکر نمی کنی. آره. ولی فردا صبح بیدار شدی هیچ ترسی اصلا تو زندگیت نداری؟ کلن دوست دارم که وقتی که زندگی جوری زندگی بکنم که هیچ محدودیتی برای ذهن و جسم خودم قرار ندم. یعنی نه از کسی از خارج برام این محدودیت رو بذاره، نه خودم با افکار خودم یا به خاطر فرهنگی که توش بزرگ شدم یا جامعه‌ای که توش بزرگ شدم یا تابوهایی که وجود داره و این چیزها. دوست دارم هیچ لیمیتی برای خودم نذارم تو زندگیم و به یک جایی برسم، به یک بینش و بزرگی تو روح خودم برسم که بتونم که در لحظه هر آنچه که میتونه به من بیشترین لذت و آرامش و احساس خوب رو بده رو تجربه بکنم بدون اینکه بخوام به این فکر کنم که چه بقیه میخواد چه فکر بکنن یا این جامعه میخواد در مورد من چه فکر بکنه. این دوست دارم به اون لول از زندگی. خیلی سعی کردم خیلی در جهتش سعی کردم قدم بردارم، ولی خیلی جاهام بوده که به خاطر همین ترس ها، به خاطر همین ترس از قضاوت شدن، من هم این کارا رو انجام ندادم یا پنهانش کردم. خودت بگو شادی کیه؟ من یه زنم مثل همه زنهای دیگه، مردهای دیگه، انسانهای دیگه و دوست دارم تو زندگی دوست دارم آزاد باشم، رها باشم، دوست دارم کاری که عاشقش هستم رو انجام بدم. یه خورده همیشه به خودم خیلی سخت میگیرم از این جهت که همیشه فکر میکنم اونقدر که باید تلاش نمیکنم، اونقدر که باید زحمت نمیکشم، اونقدر که باید نتیجه نمیگیرم. اینو باید کمتر بکنم روی خودم. منم یه آدم معمولی هم با همه سایدهای خوب بعد، چون من فکر میکنم که هیچ آدمی سفید مطلق نیست، هیچ آدمی سیاه مطلق نیست، هیچ آدمی بنفش مطلق نیست، هیچ آدمی سبز مطلق نیست. همه ما خاکستری هستیم، طیف هایی از خواسته ها و ویژگی های خوب و بد و بعد همواره تا آخر عمر رو خودمون کار کنیم، خودمون رو صیقل بدیم، بتراشیم، بچلونیم، رشد کنیم، بهتر ببینیم، بهتر فکر کنیم. من هم مثل همه آدم هم. مثل همه آدم هم. اوکی، چرا ما در جهان مداوم در جستجوی حیات جدید هستیم در حالی که هنوز نمیتونیم در سیاره خودمون همزیستی کنیم؟
ایلون ماسک خیلی گیر داده ما از اینجا بریم. بنظرت یه سیاره دیگه بهتره؟ من که فکر میکنم واسه خاطر اینه که همه کشورها ماشاءالله بمب اتم دارن. من الان این جنگم که میبینی من جدیدم قدیم مثلا سر جنگ جهانی دوم و ورلد وار 2 و اینا مثلا یا اولیش مثلا اینجوری بوده که آمریکا دور بوده همه میدونستن خب جنگ اینجا نمیاد مثلا تو اروپا داریم میجنگیم یا توی مثلا ژاپن و اونور اونور داریم میجنگیم ولی الان کافیه یه بمب اتم روسیه به سر بندازه اینجا ها همه یعنی الان هیچ بعید نیست واقعا هیچ کسی امنیت نداره اصلا نمیتونی بگی که من الان امنم من جام امنه هیچ جای دنیا بنابراین من فکر میکنم وقتی این همه بمب اتم داریم در جهان که میتونه هر آن این دنیا بره و اصلا فرو بپاشه و تمام این فیلم هایی که داریم راجع به آخر زمان میبینیم اینا چیه اینجا قراره که آنارکی بشه همه چی یا زمین از هم میپاشه این انفجارهای بی‌نهایت این اتفاقای عجیب و غریب فکر می‌کنه چیه و خب به هر حال این صاحبان قدرت و صاحبان پول فراوان و اینها که بازم دوباره قدرتمندا زنده میمونن میرن یه سیاره دیگه یه سیاره دیگه یه جای دیگه زندگی کنن حالا اینکه چقدر اونجا بتونن موفق باشن نمیدونم اونجا کیو میخوان بچاپن چون ما که دیگه نیست اما بخواهیم همه پولشون اما در بیدن چیزایی که مردم بهش فکر نمیکنن خیلی وقتمون و انرژیمون رو داریم میذاریم برای اینکه ببینیم تو سیاره دیگه آیا موجودی وجود داره یه زندگی دیگه ای رو بسازیم توی یه کره دیگه در حالی که اینجا رو هنوز نتونستیم هندلش کنیم اینجا رو هنوز مشکل داریم اینجا رو چون نه دلیلش اینه که ما دنیا رو داریم به سمت نابودی میبریم از لحاظ محیط زیست از لحاظ انرژی از لحاظ هر چیزی که تو فکرشو بکنی ما این کره زمین رو به صورت بسیار مخرب از زمانی که انسان یاد گرفت که دیگه مثل حیوانات دیگه نباشه و برتری یافت به حیوانات دیگه تو چرخه حیات اومد اون بالا دیگه اون پایینا نبود که بخواد استخون باقی مونده بقیه حیوانا رو بخوره ما شروع کردیم به محیط زیست و کره زمین آسیب زدن و تخریب جدی کردن چرخه حیات رو تغییر دادیم حیوانات بسیاری رو منقرض کردیم و به خاطر همین بسیاری معتقدن که واقعیتی هست که این کره اگه ما با همین سرعت زیبایی که داریم پیش میریم ادامه بدیم معلومه چند سال دیگه بتونیم مثلا روی اینجا زندگی کنیم حالا به خاطر همین هستش که در شدت دنبال یه جای قابل حیات دیگری که بریم اونجا رو خراب کنیم اونجا رو خراب کنیم به عنوان یک خواننده نویسنده و موسیقیدان با چنین اشعار جنجالی تاریکترین قسمت نوشتن موسیقی چیه؟ تاریکترینش؟ تلخترینش مثلا؟ تاریکترین آره جفتشو بگو برمون هم تاریکترینش هم تلخترینش فکر میکنم که تاریکترین چیزی که راجبش نوشتم چیه مثلا؟ خودت مثلا نوشتن این اشعارت انرژی چجوریه وقتی می نویسی؟ چون خیلی هاشون سنگینن، پرمفهومن، سنگینن و تاریکترین قسمتش برای خودت چیه؟ خیلی وقتا موضوعی که راجبش نوشتم همینطور یهو به ذهنم اومده و نوشته شده خیلی وقتا هم نشستم و راجب یک موضوعی نوشتم مثلا سلفی یه آموزی که منم اسم سلفی که این کار دقیقا با پیشنهاد دوست من که کارگردان بود و میخواست ویدیویی با اون مضمون تولید بکنه گفت یه کاری با این مضمون تولید کنم و من همچی تصویرهای دقیقا اگه برید سلفی رو نگاه کنید تصویرهایی که اون آدم تو ذهنش داشت و میخواست از جهان هستی نشون بده جهانی که ما به شدت در حال خراب کردنشیم به شدت دنبال فقط سود و منفعت خودمونیم هیچ چیز زشتی که تو این دنیا هست برامون مهم نیست فقر و نابودی محیط زیست و جنگ هایی که وجود داره نه برای ما به طور عموم یا ما به صورت خواسته یا ناخواسته در اثر تبلیغات در اثر فرهنگی که ما رو داره در خودش میبلعه و میخوره ماها سعی کردیم که
به روی خودمون نیاریم خیلی چیزا رو تو این دنیا، خوشحال و شاد و خرم زندگی بکنیم و نبینیم، زرد باشیم، اخبار زرد رو بشنویم و برای اینکه زندگی راحتی داشته باشیم خیلی چیزا رو بهش اصلا اهمیت ندیم، راجبش صحبت نکنیم، خیلی از بی‌عدالتی‌ها رو نبینیم، نخواهیم بشنویم. این موضوعی بود که ویدیو قرار بود داشته باشه و من نشستم و راجع به اون نوشتم و اینکه بشینی و راجع به یک موضوع بسیار تلخ بنویسی قطعا خودت رو هم برای روزها تلخ میکنه و بعد راجعش بخونی و بعد موزیکش اجرا بکنی. ولی من احساس میکنم که من باور ندارم که ما به این دنیا اومدیم که فقط خوشحال و شاد و خرم باشیم. همونطور که یک طیفی از خوبی‌ها و بدی‌ها هستیم، سیاه و سفید، خاکستری، همیشه هم قرار نیست تو زندگی غم و تلخی بخشی از حیات هستش و ما اون رو تجربه میکنیم در زندگیمون و باید بفهمیم چطور باید باش روبرو بشیم و همچنان که با اینها روبرو میشیم به تلاش بکنیم برای که دنیا جای قشنگتری بکنیم در حد و توان خودمون و آگاهی ایجاد بکنیم و کنار هم رشد کنیم. یه قسمتی از بودنمونه، یه قسمتی از بودنمون. مصاحبه با مسیح بود که گفتی که مسیح ازت پرسید که چرا حالا از ایران اومدی، بالاخره دردو تموم شده دیگه، تو ایران نیستی که بگی حالا مشکلاتی که زنا دارن، مشکلاتی که ما تو اون جامعه داریم، ولی هنوز داری در اون مشکل در مورد مشکلات میخونی و جوابی که دادی خیلی برام عزیز بود. گفتی احساس میکنی این وظیفه توه، چون درسته که از اون کشور اومدی بیرون ولی هنوز میلیون ها آدم اونجا هستن، هنوز این هیچ تغییری اتفاق نیفتاده تو اون کشور و این چیزیه که خیلی از آدم ها فراموش میکنن، نه تنها چه حالا ایرانی ها، حتی خارجی ها، کسایی که به یه جای خیلی بالایی که میرسن دیگه فراموش میکنن آدم هایی که هنوز توی درد هستن. یه خورده در این مورد بگو، چجوری خودت چه حسی داری، چجوریه که این وظیفت میدونی، چرا اینو وظیفه خودت میدونی و چرا آدم هایی هستن که وظیفه خودشون نمیدونن، قدرت رو دارن، توی شبکه های اجتماعی هستن ولی دنبال منافع خودشونن. هر کسی توی زندگی برای خودش یک به نظر من ایدئال و راه و روش و انتخابی داره. خیلی ها انتخاب میکنن که فراموش کنن ولی به نظر من ماها هیچ کدوم نمیتونیم اون جامعه‌ای که از ما همین الان تو همین اینجا یه مهمونی یا یک پارتی مثلا رادیو جوان میذاره یا مثلا شما بری یک سری ویژگی های مشابهی در اکثر ایرانی ها میبینی که اون با نتیجه تربیت فرهنگی ماست. بنابراین ماها اون گذشته از ما بریده نشده، ما اومدیم یه کشور دیگه ای ولی اون چه که ما هستیم نتیجه بزرگ شدن ما، قد کشیدن ما توی یک جامعه هستش که سالها توی زندگی کردیم و حتی خیلی از ماها که اینجا هم بزرگ میشیم چون با پدر و مادری که از اون جامعه اومدن بزرگ شدیم همچنان اون ویژگی های مشابه رو ما توی ایرانی ها میبینیم. ایرانی های اینجا، ایرانی های هر جای این دنیا یک سری ویژگی های مشابه رو داریم. ما برای خودمون کار کنیم، یه سری فرهنگمون رو درست بکنیم. ببینید دو فرهنگ، بعضی میگن فرهنگ 2400 ساله، خب هر جامعه ای اصلا شما بگو فرهنگ 6000 ساله داره، افتخاری نداره اینکه ما از یک فرهنگ، یک سری چیزا قطعا در تاریخ ما میتونیم ما بهش افتخار بکنیم، بگیم که فرزن بله لوح حقوق بشر در کشور ما نوشته شده، درست. الان چی داریم توی جامعهمون؟ الان فرهنگمون کجاست؟ همین غرب، همین کشوری که ما الان توش هستیم، تا چند دهه قبل زنان حق رأی نداشتن، زنان حق تحصیل نداشتن، زن حق داشتن ملک و دارایی رو نداشته و مثلا فامیلی خودش رو باید تغییر میداده به فامیلی شوهرش که بعد از ازدواج و حتی ارثیش به خودش نمیرسیده، میرسیده به شوهرش و چون هیچ چیز خاصی نبوده باید فامیلیش یا دختر آقای فلانی بوده یا میشده خانم آقای فلانی، درسته؟ ولی اینا همه باید بررسی بشه. ما چون چیزا رو اصلا نمیدونیم، مثلا من میبینم مثل دوستای ایرانیمون اینجا هم خیلی خوشحال میان لست نیمشون رو فامیلیشون رو تغییر میدن به فامیلی شوهرشون، در صورتی که این اصلا
فرهنگ ما نیست و حتی اینجا هم که میان این کارو میکنی نگاه نمیکنی ببینی این از چه فرهنگی میاد و از چه جایگاهی میاد، از چه تفکری داره میاد، و فقط کورکورانه انجام میدیم. همیشه هر چیزی که ما داریم، هر گذشته‌ای که داریم با ما همراه ما هست و ما باید در جهت بهتر شدنش تلاش بکنیم چون تاثیر داره رو ما. ما بریده نشدیم. من از اون جامعه، از اون فرهنگ، از اون مردم بریده نشدم. من اومدم اینجا همچنان بیشتر دوستام ایرانیان، همه دوستام. نه الان دیگه یه دوست الکس دوست ایرانی دوست. آره الکس دوست ایرانی. ولی خب قطع که نمیشیم و اون فرهنگ، اون جامعه، اون کشور در من تاثیر گذاشته و خیلی چیزهایی که اونجا وجود داشته باعث شده که من مهاجرتی بکنم که خیلی بهش علاقه هم نداشتم. درسته که اینجا زندگی بهتری دارم از اون زندگی که شاید بتونم آینده بهتری برای خودم درست کنم، از اون شاید میگم، نگه هیچ چیزی صد در صد نیست، از آینده که میتونستم تو ایران برای خودم درست بکنم، ولی از اون کشور اومدم. درست. و دردهامو نمیتونم فراموش کنم و میدونم هم که میلیون ها زن مثل من هستن، میلیون ها مرد هستن تو اون کشور دارن زندگی میکنن، در کنار هم باید چه اینجا چه اونجا به هم. تو ایران امنیت رو ندارن. الان توی ایران خیلی هستن، حالا چه زن چه مرد، که نمیتونن در مورد رابطه جنسیشون صحبت کنن، در مورد کسی که هستن صحبت کنن. و اگه منم اینجا باشم و بگم که برام مهم نیست، من کسی که اصلا منم روش پوشش میذارم، یعنی از قدرتی که دارم استفاده نمی کنم. ولی اگه من میتونم اینجا امن باشم ولی صدایی باشم برای کسی که تو ایران و نمیتونه خودش بیاد از حقش دفاع کنه، چرا نباید از این قدرتم استفاده کنم و وظیفه خودم میدونم. صد درصد. زندگی خصوصی هر کسی، این انتخاب شخصی آدم هاست که چقدر میخوان از اون زندگی خصوصیشون، بخش خصوصی زندگیشون رو به دیگران نشون بدن. ولی دست صدم درسته. ولی صد درصد وقتی میدونی که نشون دادن اون بخشی از زندگیت که میتونه تفکرها رو عوض بکنه، در انسانها تغییر ایجاد بکنه و باعث بشه که آدم ها از اون چارچوب‌های بسته ذهنی که جامعه و اون فرهنگ براشون ساخته و بیدلیل وجودش بیان بیرون، چرا که نه؟ چرا که نه؟ یعنی تو دارید آگاهی میدی، داری به رشد جامعه کمک میکنی، به آدم ها کمک میکنی که بتونن جور دیگری ببینن. درست. و این به نظر من همه اینها به نظر من یک مسئولیت اجتماعیه که ما داریم. حالا حتی اگر نمیخوای از زندگی شخصی خودت بهره بگیری، ولی میتونی آگاهی بدی، میتونی راجعش صحبت بکنی، میتونی بقیه رو که راحتن رو نشون بدی، بگی آقا ببینین خوبه، مثلا میدونی همه هیولا نیست این اتفاقا. آره آره. یعنی با این همین واژه مسئولیت، مسئولیت اجتماعی چیزی هستش که سعی کردن در حداقل چند دهه اخیر از خیلی از ماها بگیرن و بگن که آقا شما بیا برو راجع به این چیزا و اینا کارتو بکن و درآمد داشته باش و مالیاتتو بده و این کارا رو بکن، ما دیگه خودمون در تربیت و چیز جامعه و مثلا اقتصاد و سیاست و اینها رو ما پیش می‌بریم خودمون جامعه. در صورتی که نباید ما انسان‌های معمولی از هیچ چیزی حذف بشیم و فکر کنیم که ما دیگه راجع به هیچ چیزی مسئولیت نداریم. درست. چرا؟ ما مسئولیم. ما راجع به همه چیز که در اطرافمون اتفاق میفته مسئولیم. منم کاملا با، یعنی تمام اتفاقایی که الان تو ایران داره میفته، اتفاقایی که توی اوکراین داره میفته، اتفاقایی که توی روسیه داره میفته و توی آمریکا میفته، من مسئولم، تو مسئولی، همه ما مسئولیم. دنیا عوض شده، معنای واژه رویا عوض شده، آروم و سر به زیر باید بری، فقط کاری نداشته باش به فقر زیر خط،
خودت، به گریه مدام، به جنگ ناتموم، به اون مترسک بالای پشت بوم، به این عروسک ها، به تو سری به خون، به مرگ بچه ها تو ساحل جنون. سلفی بگیر و باز به زندگی بخند، دنبال من برو مثل یه گوزفند، فالای را تو باز سرگرم خنده کن، اخبار من نگو گرگو برنده کن، با پول من هنوز فکر تجارتی، چشم تو رو صورت کبود، رو هر کی مثل ما که اصلا حساب نبود، بی درد و دغدغه عمرت رو بگذرون، راستی چقدر شده قیمت جونمون. سلفی بگیر و باز زندگی بخند، دنبالمون برو مثل یه گوزفند، فالو را تو باز سرگرم کلیک، بیرون گود باش با جست های شیک، بی رنگ و بی صدا حد وسط بمون.